این دنیا مصنوعیه و ما فقط داریم توی این بازی پلی میشیم. یعنی در واقع دنیای واقعی تر داره با ما بازی میکنه. این حرف من نیستش، حرف دانشمنده خیلی بزرگیه مثل نیک باسترام، نیل لاگراس و حتی ایلان ماسک، یکی از بزرگترین سرمایه‌گذارهای دنیا. The odds that we're in base reality is 1 in billions. Now you're a character in that world and you think you have free will. They say, I want to invent a computer. So you do. Hey, I want to create a world in my computer. And then that world creates a world in its computer. And then you have simulations all over. حتی توی این دنیای مجازی ما بعضی وقتا گلیچ هم میزنه، یا مثلا توی دی ان ای تونستن 0 و 1 و کدای برنامه‌نویسی رو جایگذاری کنن که دی ان ای همون رو پذیرفته. حتی ما هم الان داریم به این تکنولوژی میرسیم که با هوش مصنوعی یه بازی بسازیم که توش کاراکترایی باشه که بتونه فکر کنه، دقیقاً مثل آدما. و فکر کنید این قضیه توی 1000 سال 2000 سال دیگه چقدر پیشرفت میکنه. یعنی تا اون موقع ما نتونستیم یه دنیا مثل دنیای خودمون به وجود بیاریم. بذارید اصلا سبک این سالا عوض کنیم. اصلا آیا دنیای ما واقعیه؟ بچه‌ها یادتون نره که ویدیو رو لایک کنید که فقط 2 ثانیه وقت شما رو میگیره اما به من اندازه 2 میلیارد سال انرژی میده. قبل از همه چی اگه دوست دارید بدونید که چه موجوداتی ممکنه که ما رو ساخته باشن، بهتون پیشنهاد میکنم که اون ویدیوهای من که راجع به بعد دهمه رو ببینید. لینکش هم بالای ویدیو براتون میذارم. آخر ویدیو هم توی اند اسکرین بهتون پیشنهادش میکنم. بیایید برگردیم به 14 میلیارد سال پیش، زمان بیگ بنگ. اون زمان همه چی اندازه یه توپ تنیس بوده، اما یهویی بیگ بنگ شکل میگیره و دنیای ما بعد 14 میلیارد سال به این حدی که الان هست میرسه. بستنی داریم، چلو کباب داریم، موسیقی کیپاپ داریم، کلی چیزای خوشمزه و باحال توی دنیا به وجود اومده. اما هر کدوم از ما قطعا به این فکر کردیم که قبل از اینکه اصلا دنیای ما به وجود اومده چی وجود داشته. اگه بخوای نظر دینی بری سراغش، میگم بهش فکر نکن، چون اصلا حرومه فکر کردم بهش. اگرم از فیزیکدان بپرسید دنیای ما چجوری به وجود اومده، بهتون چیزایی مثل کوانتوم فوم و فیزیک کوانتوم و اینجور چیزا میگه که بعضیاشون معتقدن دنیا اصلا یه دنیای مجازی و شبیه سازی شده است. اثبات اولش و شباهت دنیای ما به بازی کامپیوتری. ببینید توی بازی کامپیوتری شما وقتی که دارید مثلا رانندگی میکنید و یه خونه خیلی دورتر از شماه، اون خونه فقط به صورتی نمایش داده میشه که چند تا پیکسل ساده باشه، اما هر چقدر بهش نزدیکتر میشید دیتیلاش بیشتر میشه و پیکسلای بیشتری به شما نشون میده، چون شما میخواید که اون خونه رو ببینید و بهش نزدیک شدید. و شاید براتون عجیب باشه که همچین اتفاقی توی دنیای ما در حال حاضر داره رخ میده و الان بهتون میگم که چجوری این اتفاق رخ میده. جیمز گیتس یه فیزیکدانه و اول فکر میکردش که این نظریه شبیه سازی دنیا خیلی غیر عقلانی به نظر میاد و اصلا ممکن نیست واقعی باشه. اما وقتی که روی الکترونا و کوارک‌ها یه سری تحقیقات انجام شدهش، متوجه شدن که برگام چقدر دنیای ما مثل یه بازی کامپیوتریه. خب بهتون گفتم که توی بازی تا وقتی که دلتون نخواد اون بازی به صورت کامل رندر نمیشه و این خیلی منطقی به نظر میاد که اگه ما توی شبیه سازی باشیم، توی دنیای ما هم دقیقاً از همین تکنیک استفاده کرده باشن. خب الان یه ذره درگیر مسائل علمی بشیم و فیزیکی که من بهتون خیلی ساده میگم. ما یه آزمایشی داریم به اسم دابل اسلیت اکسپریمنت که الکترونا رو از طریق 2 خط به سمت دیوار میفرستن. اگه این خطا یه دونه باشه، ما توقع داریم که به شکل خطی و خوشه‌ای بچسبه به دیوار، اما وقتی که این خطا میشه 2 تا، تازه اتفاق جالب میفته. خب حالا اصلا قبل اینکه بهتون اصل کاری بگم، برای اینکه یه مثال ملموس‌تر و بهتری براتون بزنم، بیاید بریم سراغ آزمایش با آب. اگه آب و ما از طریق این 2 تا خط بفرستیم به سمت دیوار، آب که به صورت 2 تا خط نمیرسه به دیوار مثل قبلیه، آب به صورت چند تا خط میرسه. این برای اینه که یه اتفاقی میفته به اسم تداخل موجی، ویو اینترفیس یا پترن اینترفیس، که باعث میشه وقتی میرسه به دیوار به صورت خطای اینجوری که دارید تو شکل میبینید باشه. حالا الکترون که آب نیستش که بخواد به صورت چند تا خط برسه به دیوار. الکترون رو وقتی میخوایم از 2 تا شکاف بفرستیم، باید به صورت 2 تا شکاف خطی برسه به دیوار دیگه. اما ما وقتی که 2 تا شکاف اضافه میکنیم، الکترون‌ها مثل آب رفتار میکنن، یعنی وقتی میرسن به دیوار به چند تا خط تبدیل میشن، در صورتی که هیچ علتی نداره که بخوان تداخل موجی داشته باشن مثل آب که نیستن که. حالا دانشمندا برای اینکه بفهمن چرا این اتفاق میفته، میان یه آزمایشی انجام میدن دوباره که این آزمایش حتی قضیه رو عجیب‌تر هم میکنه. دانشمندا میان یه سری دیتکتور قرار میدن. دیتکتور یعنی این که میتونه ببینه الکترونا دارن چجوری رفتار میکنن. و این مسئله که الان بهتون میگم شاید براتون خیلی عجیب باشه که وقتی که دیتکتورا رو میذارن، دوباره این الکترونا به صورت خوشه‌ای و خیلی درست حسابی میچسبن به دیوار، یعنی دیگه اون تداخل موجی اتفاق نمیفته. و دانشمندا هنوز برای این قضیه جوابی پیدا نکردن، چون الکترون که جاندار نیستش، مثل سلول نیستش که بفهمه.
اما وقتی که میبینه دارن میبیننش رفتار خودش رو تغییر میده و به صورت دوتا خطی میچسبه به دیوار، یعنی رفتارش درست میشه. But that's a different result to what we had earlier. So here's the last bit of sneakiness that we can play with atoms. Surely now, we're going to get to grips with it. Leave the detector there, but just very quietly go and unplug it. Don't let the atoms know that you're not spying on them. Run the experiment again. Now, if you can explain this using common sense and logic, do let me know. Because there's a Nobel Prize for it. به این اتفاق توی فیزیک کوانتوم میگن فروپاشی موج یا مشاهده کننده، که در واقع مثل همون بازیه میمونه. یعنی دقیقاً ما وقتی که دیتیلا رو مشاهده میکنیم تازه رفتاراشون درست میشه و هنوز دانشمندا برای این قضیه نتیجه پیدا نکردن. انگار دنیای ما توی بازیه که ما تازه وقتی میبینیمش دیتیلاشو به ما درست نشون میده. بعد از این قضیه کلا دانشمندا برگاشون میریزه که چجوری ممکنه که یه دونه ذره بتونه ببینه ما رو. و یه دانشمندی به اسم جان ویلر میاد یه آزمایشی طراحی میکنه دوباره به اسم دیلی چویس اکسپریانس، یعنی آزمایش به تأخیر افتاده. حالا توی این آزمایش میاد دیتکتور رو بعد از اینکه این ذره‌ها از اون شکاف رد میشن روشن میکنه. متوجه میشه که این ذره‌ها اول به صورت موج میرن، ولی به محض اینکه دیده میشن و این دیتکتور روشن میشه خودشون رو تبدیل میکنن به ذره و دوباره به صورت خطی میچسبن به دیوار. اما اگه این دیتکتور رو روشن نکنه و نفهمن که دارن میبیننشون، به صورت همون موجی میرسن به دیوار و این دیگه واقعا هیچ جای جوابی هنوزم براش پیدا نشده. خب این قضیه خیلی منطقیه که اگه الان دنیای ما شبیه سازی شده است، پس سازنده این بازی براش یه سری قانون و محدودیت هم بذاره. قانونایی مثلا فیزیکی مثل پلانکا یا عدد آووگادرو، یا اینکه مثلا نیروهایی مثل نیروی جاذبه و نیروی الکترومغناطیس. به جز اون مثلا محدودیتی بذاره، مثلا اینکه ما نمیتونیم به سرعت نور حرکت کنیم. کسایی که به این تئوری اعتقاد دارن میگن اگه ما بتونیم به سرعت نور حرکت کنیم احتمالاً دیتیلای این بازی لود نمیشه و یه جوری دست سازنده‌های این بازی شبیه سازی شده برای ما رو میشه. We are living in a computer programmed reality and the only clue we have to it is when some variable is changed. یکی دیگه از قانونای این سیستم برنامه‌نویسی شده عدد فیبوناچیه که از طریقش گلدن ریشیو هم به دست میاره. اگه ویدیوی راز عدد 3 و 6 و 9 از تسلا رو ندیدید اینجا میذارم ببینید. توی این دنیای برنامه‌ریزی شده ما قطعاً باید باگایی هم وجود داشته باشه. مثلا اسم یکی از این باگا اثر ماندلا. اثر ماندلا اینجوریه که یه قسمت عظیمی از یه جامعه‌ای یه خاطره‌ای رو اشتباه یادشون میاد. دقیقاً مثل مرگ خود نلسون ماندلا که قسمت خیلی زیادی از جامعه فکر میکنن سال 1980 فوت کرده، در صورتی که سال 2013 میمیره. و یا مثلا این کاراکتر بازی مونوپولی که اسمش تایکونه، خیلی‌ها فکر میکنن که از این مونوکلا داره، از این عینک‌های ذره‌بینی، در صورتی که هیچ وقت از اونها نداشته و این فقط یه خطاییه که خیلی از مردم اون رو اشتباه یادشون میاد. یا مثلا یه دانشمندی به اسم فیلیپ کیدیک اعتقاد داره که وقتی که ما دچار دژاوو میشیم این سیستم دنیای مجازیمون داره آپدیت میشه و باعث میشه که توی یه دونه گلیچ و خطای برنامه‌نویسی یهویی ما حس کنیم که یه صحنه رو قبلا دیدیم. فقط کافیه که بازی‌های قدیمی مثل بازی آتاری اینا نگاه کنید و متوجه بشید که چقدر بازی‌ها امروز پیشرفت کرده. قانون مور میگه که هر 18 ماه یک بار قدرت محاسباتی ما 2 برابر میشه. یعنی اینکه شما حساب کنید مثلا 1 میلیون تا 18 ماه دیگه بگذره چقدر قراره ما تکنولوژیمون پیشرفت کنه و قدرت محاسباتیمون بیشتر بشه، در حدی که احتمالاً میتونیم واقعا یه دنیا بسازیم. این قضیه که دنیای ما شبیه سازی شده است توی مقاله میاد که سال 2003 نیک باسترام یه فیلسوفی که از دانشگاه آکسفورد ارائه میده. توی این مقاله یه تریلما یعنی 3 تا گزینه میده که توی این گزینه‌ها میگه که یا ما دنیای خودمون رو نابود میکنیم قبل اینکه دنیای مجازی رو بسازیم، یا اینکه تصمیم میگیریم کلا دنیای مجازی نسازیم و این اصلا کار انسانی نیست، و یا اینکه ما قطعا داریم توی دنیای شبیه سازی شده زندگی میکنیم. بعدش باسترام میاد یه ایدئولوژی میده به اسم ancestral simulation، یعنی میگه که اگه ما بتونیم با اون قدرت برسیم که دنیایی بسازیم که توش آدما به اندازه خودمون واقعی به نظر بیان، قطعا شبیه سازی میکنیم که مثلا پیش بینی آب و هوا داشته باشه، مثل ما خون و اکسیژن و همه چی داشته باشه، یعنی حس کنن که کاملا دارن خودشونو بازی میکنن که این براشون باعث میشه که لذت بخشتر بشه. مثلا مثل GTA دیدید دنبال اینید که دیتیلاش زیاد باشه، دقیقاً این دنیای واقعی باشه، که این ancestral simulation یعنی شبیه سازی نیاکان، یعنی دنیایی ساختن که دقیقاً برمیگرده به نیاکان خودشون و ما دقیقاً یه شبیه سازی شده از نسخه اصلی اونایی. حالا
اگه واقعا این تئوری درست باشه احتمالاً این یه هزار توه، یعنی یه دنیای اول از همه یه دنیای دیگه ساخته، اون دنیا ما رو ساخته و ما داریم یه دنیای دیگه‌ای میسازیم، چون اگه به انرژی تاریک و ماده تاریک دست پیدا کنیم میتونیم یه دنیای دیگه بسازیم و این هزار تو همینجوری ادامه داره و احتمالاً ما توی این هزار تو یا اولیم یا آخرین به خاطر اینکه تا حالا ما نتونستیمش دنیای جدیدی بسازیم. یعنی اگه دنیا رو ما بسازیم ما میشیم یه دونه قبل اون دنیای جدیدتر. کیهانشناس مشهوری به اسم مکس تگمارک میگه که اگه ما نمیتونیم به سرعت نور حرکت کنیم و قوانین فیزیک توی این دنیا خیلی سختگیرانه است، به خاطر اینه که اگه ما بتونیم به سرعت نور حرکت کنیم از خونه تا فاصله های خیلی دوری میریم، خونه یعنی کره زمین، که باعث میشه دستشون برامون رو بشه و اون فاصله های دور رو ما نباید توی این بازی ببینیم. برای اولین بار سال 2017 بودش که دانشمندا تونستن کدای برنامه‌نویسی 0 و 1 رو وارد دی ان ای کنن و دی ان ای اونا رو پذیرفت. و همین چند وقت پیش هم توی سال 2022 محققای آزمایشگاه ملی لس آلاموس توی آمریکا تونستن دوباره این قضیه رو خیلی پیشرفته‌تر کنن و سرعت پذیرش 0 و 1 توسط دی ان ای رو چند برابر گسترش بدن که این واقعا باعث میشه در آینده اتفاقات خیلی عجیبی توی تکنولوژی بیفته. و میرسیم به 3 تا تئوری آخر راجع به دنیای شبیه سازی شده ما. تئوری اول میگه که اگه ما نمیتونیم قبل بیگ بنگ رو بفهمیم به خاطر اینه که بیگ بنگ یه حالتی مثل بوت شدن سیستم داشته، یعنی در واقع وقتی بیگ بنگ به وجود اومده سیستم دنیای ما روشن شده و بارگذاری شده همه چی، برای همین ما نمیتونیم قبل اون رو بفهمیم. تئوری دوم میگه که اگه ما آدم فضایی‌ها رو نمیبینیم دلیلش اینه که کسایی که این بازی رو ساختن اصلا کلا آدم فضایی اینجا قرار ندادن. و تئوری آخر میگه که اگه چیزایی مثل یوفوها رو ما مشاهده کردیم و اینا خیلی قوانین فیزیکی رو نقض میکنن، دلیلش اینه که یوفوها کسایی هستن که گرداننده این بازی هستن. یوفو همون بشقاب پرنده است و میان هر چند وقت یه بار به این بازی سر میزنن و میرن. حالا به نظر شما ما اولین دنیاییم که قرار خلق کنه یا آخرین دنیاییم که توسط دنیای دیگه خلق شده؟ مرسی که این ویدیو رو نگاه کردید. ویدیویی هم که بهتون پیشنهاد میکنم حتما ببینید. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.